هیچ وقت بابت عشق‌هایی که نثار دیگران کرده اید افسوس نخورید. حتی اگر بعدها به این نتیجه رسیدید که ذره‌ای برای عشق شما ارزش قائل نبودند. شما آن چیزی را که باید به زندگی ببخشید، بخشیدید. و چه چیزی زیباتر از عشق؟ هر رنج دوست داشتن صیقلی است بر روح. با هر تمرین دوست داشتن روح تو زلال‌تر می شود. گاهی بعضی ها با ما جور در می آیند اما همراه نمی شوند. گاهی نیز آدم هایی را می یابیم که با ما همراه می شوند اما جور در نمی آیند. برخی وقتها ما آدم هایی را دوست داریم که دوستمان نمی دارند. همان گونه که آدم هایی نیز یافت می شوند که دوستمان دارند اما ما دوستشان نداریم. به آنانی که دوست نداریم اتفاقی در خیابان برمیخوریم و همواره برمیخوریم، اما آنانی را که دوست می‌داریم همواره گم می‌کنیم و هرگز اتفاقی در خیابان به آنان بر نمیخوریم. برخی ما را سر کار می‌گذارند، برخی بیش از اندازه قطعه گم شده دارند و چنان تهی‌اند و روحشان چنان گرفتار حفره‌های خالی است که تمام روح ما نیز کفاف پر کردن یک حفره خالی درون آنان را ندارد. برخی دیگر نیز بیش از اندازه قطعه دارند و هیچ حفره‌ای، هیچ خلایی ندارند که ما برایشان پر کنیم. برخی می‌خواهند ما را ببلعند و برخی دیگر هرگز ما را نمی‌بینند و نمی‌یابند و برخی دیگر بیش از اندازه به ما خیره می‌شوند.